اینجا خیلی قشنگه. صدای آبم میاد. صدای کلاغم میاد. آره همینجا خوبه. اینجا منقلمونو بذاریم. آره کجا بشینیم فقط؟ کجا بشینیم؟ اینجا میتونیم یه جا بشینیم دیگه. اوکی. بذار اینو بزنم جلوی این بعد نهاره. اینم بذار روش. اینم بذار روش جعبهه. خب اینجا خوبه صندلی‌ها رو بذارم؟ آره اینم یکی صندلی. کاورش رو نگه دار. چه پاییز قشنگی. میزمونم بذاریم. آخه خب نشینم که کلی کار داریم. خب پایینش رو باز کن. رو میزیشم بیار. باش میزیمون اینجا نزدیک میز خوبه. خب وسایل نهار، میوه ها رو بذارم کنار. خب تا تو آتیش روشن میکنی من اینا رو بشورم و خورد کنم دیگه، وقتمون تلف نشه. چه غذایی امروز بپزیم. به به چه فلفلایی قشنگی خریدی. اینا که میوه هامونه، اینا رو به عصره. از اون شربتای زعفرون که خریده بودم آوردی؟ آره یه دونه بیار بخوریم لطفا دیگه. یه لحظه ببینم کجا گذاشتم. فقط شربت؟ چیز دیگه نمیخوای؟ نه یه دونه بخورم برم آتیش روشن کنم. خسته شدی؟ هنوز کار شروع نشده؟ دست شما بفرما. درد نکنه. بهتره. کبریت خرابه بود آوردمش.
میزمون آماده است تا غذا نپخته. چرا آماده است؟ به به. خب درشو بردارو. داغه. فلفل. خوشمزه شده. نشونتون آتیش دیگه واقعا همه چی خوشمزه میشه. فقط فلفلشو کم زدم. میخوای فلفل؟ کسی اومد؟ اشکنه آتیشی خورده بودی حالا؟ اشکنه یا اشکنه نیست که. نه یتیمچه هم. یتیمچه آتیشی خورده بودی تا حالا؟ نه. شد نشد میریم طبیعت یتیمچه میپزیم. دیگه مثل آشه دیگه، غذا محسوب نمیشه. با نون بخور. نون بده. با نون بخوریم. با نون بخور سیرشی. زود گذاشت امروز. آشغالامون رو بذارم ماشین. غذانا رو جمع کنیم. چیکار میکنی؟ جمع جور میکنی؟ آره بریم، داره شب میشه دیگه. میخوریم به تاریکی. صندلی ها رو بیار. چجوری بسته میشد تو؟ امروز یکم دیر اومدیم. کم موندیم ها. کم ما و کرم شما دیگه تازه میخواستم میز بچینم.
چشگوری هم مونده، بریم اونا رو برداریم. آتیشم خاموش کنیم.